بچه‌ها دنیا انگار یه چیزی واسه من آورده ها. چه آوردی؟ برش تمام نتسنی؟ ما واقعا خوشمزه شدیم دوستان. شاید سلام دوستان، امیدوارم تا این لحظه اوقات بچه‌ها دنیا انگار یه چیزی واسه من آورده ها. چه آوردی؟ برش تمام نتسنی؟ تانیا بشین فعلا. تانیا دنیا دنیا چه آوردی؟ اومد. چه آوردی؟ ها دنیا؟ نه ای ناز. دنیا بهم داده یه نتش که نامه یه اندازه دستم میده. یه رو بده تا کلیسه شیت. سلام دوستان، متاسفانه دوباره حسابمو بسته اومدم داخل بانک. از طریق یکی از فامیلامون که داخل بانک کار میکنه و کارمند همینجاست حسابمو باز کنم. خب دوستان، از اونجایی که واقعا حالم این چند روز خوب نشده، هرچند که دوبار رفتم بیمارستان هنوز سرفه میکنم و واقعا تعداد سرفه ها بیش از حد شده. بخاطر همین میخوام برم حالا وسایل سوپ آماده کنم، خریداری کنم و برگردم خونه یک سوپ لذیذ و خوشمزه درست کنم، هرچند که بلد نیستم. باشه بفهم خدای دو از دو قربونه. حویزم داری؟ حویزم یه نیم چیلی هم حویز برام عزیز. قربون دست دارم 76 79 واقعا بدون ماشاءالله هم از خیلی اذیت میشه. اینا هم به دردم میخوره. آره میاد ماشین فردا بله جدا یعنی قیمتشون زیه. صغير وزيز قربوني
980. بفهمید. من 76 79 دستتون در نکنه. بی زمانیشون یه پلاستیک تمومشون هم داخل مغازه یه بسته زبرک، یه 2 تا رشته سوپ و یه روگاز خریداری کردم و الانم هوای بارونیه. واو هوای لذت بخشیه به خدا. دریا اولین عشق مرا بردی، دنیا دم بدم مرا تازاردی. بارون بارونه. دوستان تازه لوازم تحریری رو دیدم، یاد مسئله افتادم. حدود 1 ساعت پیش که رفته بودم بیلیارد بازی می‌کردم، یکی از معلمان که الان راهبر آموزش شده و به از مدارس مختلفی بازدید میکنه، به من پیشنهاد اینو داده که در ما مقداری پول به دانش آموزانی که بی‌بضاعت هستن و مناطق دورافتاده در حال تحصیل هستن کمک کنم. در ماهی $100 یا $50. و منم گفتم با یکی از لوازم تحریر فروشا هماهنگی میکنم تا در حد $50 ماهیانه بتونید دفتر، مداد و این دو چیزا خریداری کنید. چون میدونم واقعا اینو امتحان کردم، وقتی به دانش آموزی کمک میکنم چندین برابرش وارد زندگی میشده. مثلا همین پولی که به اون دانش آموزی که التهاب مغز داره کمک کردم، خدا رو شکر چندین برابرش به هم داده شد و شاکرم از این لطف خداوند و مهربونی شما عزیزان. هوای خوبیه. حالا چون هوا سرده مجبورم با کاپشن. خب یه مربعی 2 تا انگشت. خب ناسیه یا بشونم شو. میگه تو داخل آشغالی که آشو برن. بعدش
ماشین نیاز دارم. خب از این فعلا خب ثانية خب از کدوم سمت؟ این یکی همه ریز بشه. بعضی شروعش داریم.
اوکی شد؟ یس. خب مقداری زردچوبه، مقداری فلفل، و مقداری نمک گفته اضافه. خب رنگ زردچوبه و فلفل و اون نمک رو به خودش بگیره گوشتمون. نمیدونم اندازش کافیه یا نه، یا باید بیشتر بریزم، دقیق نمیدونم. ای روزگار.
یه ذره دیگه هم میریزم. اینو به هم میزنی. یعنی اندازه من 10 نفر غذا درست کردم که انشالله فردا میبرمش واسه سایر معلم ها. آش نظری درست کردیم. حس میکنم نمکش خیلی کمه. کنم بهتر. خب اینم از این. درشو میذاریم تا روش بیاد. درشو کجا پیدا کنم؟ خب ما حالا اون سوپ رو ریختیم داخلش، جوی پرک و بعدش هم مقدار روگوز بهش اضافه کردیم. بس 20 نفر من غذا درست کردم. کسی که اندازه ها رو بلد نیست همچین بلایی سرش میره. هرچند که واقعا مشاوره اون کسی که به من مشاوره آشپزی میداد بلد نبود و من بر اساس گفته‌های اون عمل کردم. حالا گفته بعد 10 دقیقه رشته سوپ ها رو بریز داخل. از سوپ ما واقعا خوشمزه شده دوستان. شاید از لحاظ ظاهری بد باشه ولی واقعا خوشمزه است. برای اولین بار فوق‌العاده بودم. سلام دوستان، امیدوارم تا این لحظه اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. متاسفانه حدود 10 دقیقه پیش با خبر شدم در منطقه سردشت دوباره درگیری رخ داده بین اهالی
منطقه سردشت که اکثرا کانال اشایر هم دارن. شخصی به نام اشکان متاسفانه در این درگیری از ناحیه سینه دچار اصابت گلوله شده که متاسفانه الان وضعیت وخیمی داره و الانی که دارم با شما دوستان عزیز صحبت میکنم، یعنی دقیقا ساعت 2:26 بامداد در اتاق عمل تحت عمل جراحی هستش. گلوله‌ای که اصابت کرده بود از تفنگ کلاشینکوف هست که دقیقا نزدیک قلب این زبان اصابت کرده و پزشکان گفته اگر چند میلیمتر این گلوله به قلب نزدیکتر بود حتما این زبان در دم فوت می‌کرد. خوشبختانه پزشکان امید دارن که این زبان زنده میمونه. چیزی رو که خواستم به شما دوستان عزیز بگم، یوتیوب در این منطقه سردشت هم خوبی‌های خودشو داره و هم بدی‌های خودشو. خوبیاش اینه که در این 2 سال که یوتیوب وارد منطقه سردشت شده، درگیری‌ها نسبت به گذشته خیلی خیلی کمتر شده. قبلا شاهد این بودیم که هر سال چندین درگیری رخ میداد که به واسطه این درگیری چندین نفر بیگناه زخمی و کشته می شدن. ولی با اومدن یوتیوب و اینکه مردم به کار و کانال خودشون رسیدگی می کردن، کمتر با هم درگیر می شدن و منجر به جنگ می شد. ولی متاسفانه وقتی درآمد یوتیوب افزایش پیدا کرد و پول هنگفتی رو از این طریق به دست آوردن، احساس قدرت کردن و حتی من بعضی از ویدیوها رو که دیدم، داخل ویدیوها میگفتن بینندگان عزیز لطفاً کانال ما را حمایت کنید تا دیه، یعنی پول خون کسانی که با ما دعوا دارن رو بپردازیم. یعنی شما رو واسطه دعوای بین خودشون کرده بودن. واقعا نمیدونم من چی بگم. چندین نفر از مردم ایران داخل همین کانال خودم گفتن که طایفه حسین پور نام و شرف لور و بختیاری ها رو برده و لطفاً خودتون رو بختیاری صدا نزنید، چون کارهایی که شما داخل کانال ها انجام میدید به دور از انسانیت و به دور از فرهنگ بختیاری است. که من واقعا در جواب این عزیزان حرفی برای گفتن نداشتم وقتی میبینم که حرفاشون کاملا صحت داره. شاید شما دوستان عزیز متوجه نشید، ولی بعضی از سناریوها و فیلمنامه هایی که داخل کانال ها استفاده میشه با فرهنگ ایرانی بسیار تفاوت داره، مخصوصا با فرهنگ قوم بختیاری. واقعا فقط امیدوارم که قدرت و پول
بیشتر افراد روی که داخل منطقه هستند رو کور نکنه و باعث نشه که درگیری ها نسبت به گذشته شدت بیشتری پیدا کنند. یک جوان 21 ساله که به نام اشکان واقعا هیچ تقصیر و گناهی نداشت داخل این قضیه. نمیدونم واقعا این درگیری ها تا چه باید ادامه داشته باشه، چند نفر دیگه باید کشته بشن تا این مردم عاقل بشن، تا بفهمن درگیری و دعوا یک چیز خوبی نیست و به قول معروف خانمان سوز هستش. در ویدیوهای گذشته وقتی که از بچه های رفیقم دیدن کردم و ملاقات کردم، وضعیت اسفناک اون بچه ها رو دیدم وقتی پدرشون داخل زندان بود و مادرشون حامله و با وجود این آواره شده بودن. شاید بگم تنها کسانی که در این درگیری ها آسیب بیشتری رو میبینن همین کودکان و بچه های معصوم هستش، کسانی که آینده نامعلومی دارند. همین بچه های رفیقم چی گفتم بهتون، وقتی میرن مدرسه و موقع برگشت به خونه جلوی راه اونها رو میبندن و اون بچه های بیگناه کودک رو کتک میزن. حتی یک بار روی این بچه ها چاقو کشیدن که خوشبختانه میانجیگری کردن و آسیب جدی به اون کودکان وارد نشد. شاید آسیب جسمی به کودکان وارد نشه، ولی همین ترس و همین استرس و نگرانی مطمئناً آسیب بسیار بیشتری روی کودکان، روی ذهن کودکان داره و این تصاویر و خاطره ها هیچ وقت فراموش نمیشه. بذاری من یک داستانی رو بهتون بگم. وقتی که من بچه بودم، یعنی دوران ابتدایی، ناخواسته درگیر یک درگیری قبیله‌ای شدیم که با واسطه اون یک نفر کشته شد و موقعی که من میخواستم به خونه پدر بزرگم یا مدرسه برم، با ترس و لرز این کار رو میکردم. چندین بار جلوی راه منو بستن و من فقط فرار کردم، فقط زیغ زدم و داد کشیدم. اون صحنه ها واقعا الان جلوی چشام هستن. یک روز ساعت 6:30 صبح بود. اون موقع خانواده پدر بزرگم گاو و گوسفند داشتن و ما به لبنیات و ماست مغازه ها عادت نکرده بودیم. به خاطر همین رفتم خونه پدر بزرگم تا مقداری ماست محلی از اونها بگیرم. موقع برگشت متوجه شدم که چند نفری منو دیدن. به خاطر همین راهمو عوض کردم، با اینکه خیلی طولانی تر شده بود، ولی متاسفانه
جلوی راه منو بسته بودن. دقیق یادمه یک نفر سمت راست اومده بود، یک نفر دیگه سمت چپ و یک نفر دیگه جلو رویم. لحظه وحشتناکی بود. شاید تنها شانسی که من آوردم اینی بود که کسی که سمت چپ من بود چند سال از من بزرگتر بود و به ریختن ماست و شیر بسنده کرده بود و وقتی ماست و شیرم رو ریخت گذاشت من فرار کنم. وقتی به عقب نگاه می کردم دیدم اون 2 خانم مسن که شاید بگم 10 الی 15 سال از من بزرگتر بودن داشتن اون شخصی رو که گذاشت من فرار کنم رو سرزنش و حرفای زشتی می زدن. چرا اجازه دادی این فرار کن؟ به خاطر همین میگم این سنها هیچ وقت یاد این کودکان و بچه ها نمیفته، نمیره، چون خودم چنین تجربیاتی داشتم. یادمه که احتمال این که ما آواره بشیم بسیار بالا بود. به خاطر همین تمامی وسایل خونمون رو در تاریکی شب به خونه های همسایه می بردیم که اونها رو ندزدن. واقعا وحشتناکه درگیری و جنگ بین کسانی که همدیگر رو میشناسند. وحشتناک. کاش این درگیری ها زودتر تموم بشه. و واقعا الان خوشحال هستم که حال اون زمان بهتره و منظر به فوت اون شخص نمیشه. جای شکر داره و خدا رو شکر میکنم که جان این جوان بیگناه رو نجات داد، وگرنه عواقب بسیار بدتری رو داشت. درگیری ها شدت بیشتری پیدا میکردن، هرچند که الان احتمال درگیری ها بسیار بالاتر رفت. بهتون گفتم قبلا شاید این چینه تا چندین نسل ادامه داشته باشه و همین چینه باعث درگیری های بسیاری در منطقه بشه. سال 1398 بود یک درگیری رخ داد که علت درگیری برمیگشت به حدود 50 سال پیش، به خاطر اینکه یک نفر در اون درگیری کشته شده بود و چند نسل بعد یا 2 نسل بعد این چینه رو از گذشته به ارث برده بودن. به خاطر تعریف ها و داستان هایی که بزرگترها به کودکان خودشون میگفتن و اونها رو شستشوی مغزی میدادن. شاید به من بگین بیرم، شاید به میگین کسی که به جای قلب داخل سینه‌اش سنگ وجود داره، ولی آرزو میکنم
کسانی که باعث بدبختی و بیچارگی این منطقه شده از این دنیا برن و بمیرن، حتی اگر عموی خودم باشه یا فامیل نزدیک خودم. خب برسیم به سوالات شما. ببخشید البته. دوست عزیزی نوشته آیا بین عشایر هنوز هم رسم دزدیدن عروس وجود دارد؟ خب سوال جالبی پرسیدین واقعا. و وقتی تحقیق کردم دیدم قبلا بین عشایر رسم بر این بوده که داماد عروس رو می‌دزدید در بعضی از مناطق عشایری و این کار رو به عنوان مردانگی و اینکه صلاحیت داماد شدن رو داره میدونستن. حالا به این سوال که آیا هنوز وجود داره یا نه، این رسم در گذشته وجود داشت اما امروزه در بیشتر مناطق منسوخ شده و ازدواج‌ها با رضایت دو طرفه انجام میشه. آیا عشایر ایران قوانین خاص خود را دارند که حتی از قوانین دولتی مهمتر باشد؟ هر طایفه قوانین نانوشته‌ای داره که افراد موظف هستند به اونها احترام بگذارند. مثلا احترام به ریش سفیدان و حل اختلافات درون قبیله‌ای بدون مراجعه به دادگاه، که همین باعث درگیری‌های زیادی شده. آیا حقیقت دارد که برخی اشایر به دلیل کوچه زیاد مکان‌های مخفی برای دفن جنس دارند؟ خب این بیشتر شبیه یک افسانه هستش، اما بیشتر اشایر برای محافظت از اشیای قدیمی و قیمتی خود اونها رو در نقاط مشخصی از طبیعت پنهان می‌کردند. و این که بگم شهرستان لردگان یک قدمت 7000 ساله داره و به خاطر همین کسانی که به دنبال جنس هستند لردگان را به عنوان بهشت جنسیابی میدونن، مخصوصا منطقه آتشگاه و سردشت، چون مکان‌های بسیار قدیمی و ارزشمندی هستند. آیا بین عشایر ایران افرادی هستند که قدرت پیشبینی آب و هوا را داشته باشند؟ خب بله، افراد مسن و با تجربه از تغییرات طبیعت، رفتار حیوانات و شکل ابرها برای پیشبینی وضعیت آب و هوا استفاده می کنند، هرچند که امروزه تعداد اونها به شدت کاهش یافته و الان داخل منطقه سردشت کسی رو پیدا نمی کنیم که آب و هوا رو پیش بینی کنه. آیا حقیقت دارد که برخی عشایر اعتقاد دارند بعضی کوه‌ها و چشمه‌ها مقدس هستند؟ بله، در فرهنگ‌های مختلف عشایری برخی کوه‌ها، چشمه‌ها یا درختان کهنسال مقدس شمرده میشن و باور دارند که ارواح نیاکانشان در آنجا حضور دارند، یا اینکه اون مکان‌ها توسط یک فرد قدیس مقدس شده است. دیگه
چرا برخی اشاعر هنگام ورود قوی بهار ابتدا چای تعارف میکنن؟ خب چای نشانه مهمان نوازی هستش. اگر کسی چای تعارف کند و مهمان آن را بپذیرد، یعنی بین آنها صلح و دوستی برقرار است. مثلا کسانی رو هم دیدیم که وارد یه خونه میشن ولی از چای صابخانه نمیخورن، که این یک نوع بی احترامی حساب میشه و این معنی رو میده که از صابخانه ناراحت و دلخور هستن. چرا چادرهای اشعاری در تابستان خنک و در زمستان جمع هست؟ خب چادرهای اشعاری از پشم یا پوست بز ساخته شده که هم عایق گرما و سرماست و هم اجازه میدهد هوا داخل چادر جریان داشته باشه. خب دوستان، فکر کنم تا همین اندازه کافی باشه و ببخشید نتونستم به سوالات بیشتری پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.